الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. هر انسانی، بلکه هر موجود زنده ای از حیوانات و غیر حیوانات مصلحت خودش را میخواد. حالا چون که شاهد کلام در انسان است، مثال را در انسان ذکر میکنیم. هر انسانی خوبی خودش را میخواد. در روانشناسی علم جدید میگویند که غریزه حب ذات در انسان، بلکه در غیر انسان از موجودات زنده، از حیوانات، این غریزه قوی ترین غریزه هست. انسان یا حیوان ممکن هست که غرایزی داشته باشد، ممکن هست که خیلی ها را دوست داشته باشد، اما معمولاً خودش را از دیگران و از اشیاء دیگر بیشتر دوست داره. و لذا اگر انسان به مرحله‌ای برسد که مثلا خدا و پیغمبر را بیشتر از خودش دوست داشته باشه، این دیگه مرحله صدیقین هست که افراد بسیار کمی به این مرحله میرسن. خلاصه هر انسانی مصلحت خودش را میخواد، چون که خودش را دوست داره. وقتی خودش را دوست داشته باشد، میخواد که چیزی که به نفع خودش هست بهش برسه. حالا گاهی انسان این مصلحت را کشف میکنه، درک میکنه، بهش میرسه، حسب اون مصلحت عمل میکنه. گاهی اوقات اون مصلحت را درک نمیکنه، به اون مصلحت نمیرسه، یا باور نداره که این به مصلحتش هست، اون کار را انجام نمیده، ضرر هم میبینه، بعد میگه که ما ضرر دیدیم از این کار. لذا شما نسبت به ائمه و پیامبران علیهم السلام، اینها معصوم هستند. عصمت یعنی چی؟ عصمت معناش این است که یک حالتی در اینها هست که اینها را منع میکنه از محرمات، وادار میکنه اینها را به واجبات. مجبور نیستن، اما چون که مصلحت در این شیء را باور کردن، اون شیء را انجام میدن، یا مفسده در این شیء را باور کردند، لذا این شیء را انجام نمیدن. خود ماها هم تا یک مرحله هایی نسبت به بعضی کارها معصوم هستیم. آیا شما دیدید که یک انسان عاقل بره سر سطل آشغال و از سطل آشغال غذا بخوره؟ ندیدید. چرا؟ چون که قبح این کار برای این انسان عاقل واضحه، منکشفه، میدونه که این کار ضرر برایش دارد، این کار به مصلحتش نیست. لذا محال است که انسان عاقل همچی کاری بکنه، حتی اگر یک چیزی باشه که در ظاهر خیلی لذیذ باشه، اما انسان یقین داشته باشه که این به ضررشه، انجام نمیده. مثلا اگر یک غذای بسیار زیبا، بسیار مطبوع، بسیار خوشمزه را جلو یک انسان بسیار گرسنه بذارن، این انسان هم میدونه که این غذا درش سم هست، مسمومه، زهر در این غذا هست. اگر این غذا را بخوره الان لذت میبره از خوردنش، چون که غذای بسیار مطبوعی هست، اما میدونه، یقین داره 1 ساعت 2 ساعت بعد از خوردن این زهر ضرر خودش را در جسم این شخص انجام میده، میکشتش. مثلا آیا یک شخص عاقل این غذای خوشمزه را میخوره؟ نه، اصلا فکر خوردنش را هم نمیکنه. چرا؟ چون که میدونه این غذا به مصلحتش نیست. ولو این که اگر الان بخوره لذت میبره از غذا خوردن، خوشمزه هست، اما چون که یقین داره که این به ضررشه، این کار را انجام نمیده.
نسبت به ائمه و پیامبران که میگیم معصوم هستن، این معناش همینه که قبح این اشیاء محرمات یا مصلحت شدیده در واجبات یک جوری برای اینها منکشف و واضح هست که هیچ وقت حتی به ذهنشون خطور نمی کند که این محرم را انجام بدن یا این کار واجب را ترک بکنن، چون که یقین داره که این شی به مصلحتش نیست، ترک این واجب یا انجام دادن این حرام به مصلحتش نیست، لذا این کار را انجام نمیده. انسان اگر یک چیزی که به ضررش بود انجام داد یا این که چیزی که به نفع شدیدش بود انجام نداد، اینی که از دو حالت داره، یا باور نداره که این به ضررشه یا به نفعشه، باور نداره، چون که باور ندارد این کار را انجام میده. خیلی وقتا انسان بهش میگن آقا این کار ضرر داره، باور نداره که ضرر داره، انجام میده، بعد مبتلا میشه. یا بهش میگن این کار لازمه انجام بدی، باور نداره این مطلب را، لذا انجام نمیده، بعد مبتلا میشه، پشیمون میشه، چون که باور نداشت. ولو بهش گفتن بعضی از مردم هم وقتی که یک چیزی که میدونه حرام انجام میده یا میدونه واجب ترک میکنه، وقتی بهش میگن خدا یا پیغمبر اینجوری گفتن، با این حال این کار را انجام میده. این معناش اینه که در قراره نفسش، در داخل قلبش این کلام خدا پیغمبر را باور نکرده. شاید تصریح نکنه، شاید نگه، اما در قلبش باور نداره که این کار خوبه باید انجام بده یا این کار ضرر داره باید انجام نده. چون که باور ندارد لذا مخالفت میکنه. حتی خدای تبارک و تعالی در قرآن میفرماید فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت. یعنی ایمان اینها ایمان کامل نیست مگر این که پیغمبر را حکم قرار بدن، داور و قاضی قرار بدن، بعد حکمی که پیغمبر میکنه اگرچه به ضررشون باشه، غیر از این که قبولش بکنن، در نفس و قلب خودشون حرجی از این حکم در قلبشون نباشه. اگر به این مرحله رسید این مؤمنه، این معلوم میشه که واقعا باور داره که این پیغمبره. اما اگر در قلبش حرج بود نسبت به کلام این پیغمبر، معناش اینه که واقعا باور نداره این پیغمبر را. در ظاهر میگه من باور دارم. پس اگر انسان یک کاری که به مصلحتش نبود انجام داد یا اگر به مصلحتش بود ترک کرد، علت اول و سبب اول که معمولا در اکثر مردم هست اینه که باور نداره این مسئله را. اگر باور داشت واقعا انجام نمیداد اون چیزی که باید ترک بکنه، یا انجام میداد که اون چیزی که باید انجام بده. قسم دوم، گاهی انسان چیزی که به مصلحت خودش هست انجام نمیده یا چیزی که به ضررش هست انجام میده، نه به خاطر اینکه باور نداره، بلکه ممکنه که باور داشته باشد ولکن شقاوت برش غلبه میکنه. گاهی انسان یک کاری را میدونه که این کار حتما ضرر داره، یقین داره، اما انجام میده. چرا؟ چون که شقیه، شقاوت برش غلبه کرده. چون که شقاوت برش غلبه کرده، با اینکه ضرر را درک کرده و باور کرده این کار را انجام میده. البته کمتر اینجور هستن مردم، بیشتر مردم باور ندارن. بعضی اشخاص هستن که اینها زندان میرن، مدتی هم زندانه، میدونه که وقتی آزادش کردن یقین داره که اگر این کار را دوباره تکرار کرد دوباره زندان میندازنش، همون کار را تکرار میکنه، دوباره هم زندان میفته. این در واقع شقاوت پیدا کرده، نه اینکه باور نداره که زندان نمیره دوباره. بعضی اشخاص هستن، مثلا بعضی دولت ها که قانون اعدام و امثالش را داره، بار اول اعدام نمی کنن، حکم خفیفتری صادر میکنن، اما بار دوم یا بار سوم اعدام میشه. وقتی از زندان آزاد میشه یقین داره اگر این کار را کرد نتیجهش اعدامه، با این حال انجام میده. این نه اینکه باور نداره، این شقاوت داره. لذا نسبت به فرعون و فرعونیان خدای تبارک و تعالی میفرماید و جحدوا بها و استيقنتها انفسهم. یقین داشتن اما نمیخواست اعتراف بکنه. ابو سفیان و ابو جهل هم یقین داشتن به پیغمبر اما نمیخواست اعتراف بکنه، شقاوت پیدا کرده بود.
معاویه یقین داشت که حضرت امیر بر حقه، اما شقاوت پیدا کرده بود. پس اگر کسی به مصلحت خودش عمل نکرد، اکثر مردم به خاطر اینکه باور ندارن این شخصی که این کلام را گفته، این حرف را زده، باور ندارن که این راست میگه. گفتیم ممکنه هم تصریح نکنه اما در قلبش باور نداره. یا اینجوریه یا اینکه بعضی هستن که اینها شقاوت پیدا کرده، لذا این کار به ضرر خودش را انجام میده، میدونه هم که به ضررشه، میدونه هم که نتیجه بدی داره، اما خب شقاوت شده. خدای تبارک و تعالی بعد از این مقدمه در این آیه‌ای که تلاوت کردیم در قصه حضرت شعیب علیه السلام، حضرت شعیب در شهری بود به نام مدین یا مدین و الی مدین اخاهم شعیبا. این شهر کارشون غش در معامله بود. بعضی شهرها، بعضی مناطق یک صفات بدی بیشتر هست در اونها از صفات دیگر. قوم حضرت شعیب علیه السلام اینها غش در معامله درشون منتشر بود. لذا خدا وقتی که قصه شعیب را در جاهای متعدد از قرآن که بیان میکنه سر همین مسئله تأکید داره که حضرت شعیب مسئله مهمی که به اینها میگفت این بود که، یعنی یکی از مسائل مهم یا مهمترین مسئله بعد از توحید این مسئله بود که ولا تبخسوا الناس اشیاءهم اوفوا الکیل والمیزان. وقتی معامله میکنید کم فروشی نکنید، غش نکنید. اینها این کار را ادامه دادن تا وقتی که خدا برایشون عذاب نازل کرد. ترک نکردن این کار را، ترک نکردن، هرچی حضرت گفت فایده نکرد، خدا برایشون عذاب نازل کرد. تا الان هم شهرهاشون هست در راه مدینه به شام، مثل شمال عربستان سعودی نزدیک اردن هست، تا الان شهر اونها هست. آثار عذاب هم درش در بعضی مناطقش میگن هست تا الان، یعنی پیداست. علی کل حال اینها این کار را میکردن. حضرت شعیب به اینها میگفت که و اوفوا الکیل، در بعضی آیات میفرمود ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، چیزهایی که مال مردمه بخس نکنید. این 1 کیلو از شما گرفته، شما 950 گرم بهش نده، 50 گرم را ازش ندزد. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین، افساد در زمین نکنید، چون که وقتی که میزان اقتصادی به هم خورد زمین پر فساد میشه. یکی از اسباب فساد مسئله اقتصادیه، یکی از مهمترین اسباب فساد همینه. وقتی اقتصاد وضعش خراب بشه، به هم بخوره، فسادم منتشر میشه. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. این بقیه کلام حضرت شعیبه. چیزی که خدا برای شما باقی میگذارد، یعنی شما اگر معامله صحیح کردی، غش در معامله اگر کردیم، فرض کنید 1000 تا استفاده میکنیم، اگر غش نکردیم حق مردم را کامل بهشون دادیم، ممکنه 100 تا استفاده بکنیم. با غش استفاده 1000 تا بود، اما بدون غش استفاده 100 تا بود. حضرت میفرماید بقیت الله، یعنی این مقداری که برای شما باقی میماند. این مقدار باقی یعنی بدون غش اگر یک مقداری کسب کردید، این خیلی محترمه، لذا نسبت به خدا داده شد. بقیت الله، چیزی که خدا برای شما باقی میگذارد، باقی مانده‌ای که منسوب به خداست. خدا چیزهای خیلی مهم را به خودش نسبت داده. مثلا بیت الله، خب همه مساجد خونه های خداست، بلکه همه کون مال خداست، اما این بیت الله چون که این خیلی از بقیه مهمتر بوده، از بقیه خانه ها مهمتر بوده، نسبت به خدا داده شد. مثلا یا امام حسین ثار الله، خون خدا، مگه خدا خون داره؟ خدا که جسم نیست خون داشته باشه، اما این خون چون که خیلی اهمیت داره به خدا نسبت داده شد. این مقداری که برای انسان باقی میماند از معامله صحیح، معامله‌ای که درش غش نباشه، این خیلی مهمه، لذا به خدا نسبت داده شد. بقیت الله، این باقی مانده از طرف خدا. خیر لکم، این بهتر از اون 1000 تایی است که با غش شما تحصیل بکنید، چون که ولو این که این 1000 تا را شما با غش تحصیل کردید شاید کمی پولدارتر بشید، اما نتیجتاً بازاری که درش غش باشه، این بازار در واقع یک بازاری است که
از بین رفته است، وضع اقتصادیش خرابه. وقتی وضع اقتصادی خراب بشه تمام مردم ضرر میکنن، حتی کسی که غش کرده باشه. اما وقتی که بازار صحیحی باشه، ولو استفاده کم باشه، اما چون که بازار صحیحی میشه، رو میزان صحیح اقتصادی به چرخه، تمام مردم استفاده میکنن، تمام کسانی که غش نکردن استفاده میکنن، به نفع همه هست. الان شما در بازار که میرید میبینید خیلی ورشکست میشن، میبینید که وضع اقتصاد اصلا ایمنی اقتصادی نیست. در خیلی از جاها انسان خیلی از کارا رو میترسه انجام بده. چرا؟ چون که ایمنی اقتصادی نیست. وقتی این غش بکنه، این گول بزنه، این علا کل حال کم فروشی بکنه، وضع اقتصاد بازار که خراب باشه، تمام ضرر میکنن. حتی کسانی که غش میکنن، اگر غش نمیکرد بیشتر در واقع براش استفاده داشت. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اگر شما مؤمن باشید، این بقیه‌ای که خدا برای شما گذاشته این بهتر هست برای شما. ولو این که الان خیال بکنید که ما کم استفاده کردیم، اون دیگری غش کرد خیلی استفاده کرد، خیلی پولدار شد، من غش نکردم خیلی کم استفاده کردم، اما همین استفاده کم برای شما حضرت شعیب میفرماید خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اگر با ایمان همراه باشه. اگر با ایمان همراه نباشه که خب انسان هر کاری رو انجام میده، از این خیری که در معرض قرار داده شده استفاده نمیکنه. حالا چرا این انسان غش میکنه؟ چون که مصلحت خودش را نمیدونه، خیال میکنه اگر غش کرد پول بیشتر گیرش میاد، در حالی که این به ضررشه، درک نمیکنه. مثل این غذای مسمومه که انسان وقتی میخوره لذتم میبره، سیرم میشه، احساس گرسنگی میکرد سیرم میشه، خیلی هم از خوردنش لذت میبره، اما نمیدونه که 1 ساعت 2 ساعت دیگه پدرشو در میاره. کسی هم که غش میکنه ممکنه پول خیلی زیاد گیرش بیاد، از این پول کیف بکنه، تجارت بکنه، خونه بخره، ماشین آخرین مدل و آخرین سیستم بخره، کارهای دیگه هم انجام بده، یک اعتباری هم در اجتماع پیدا بکنه. اما این همون غذای مسموم است که الان یک استفاده موقتی هست، اما یک ضرر خیلی بزرگی برای این شخص مرتب میشه. حالا غیر از آخرت، در خود دنیا این کسانی که مرابی هستن، نزول میخورن، این ربا میکنن، ربایی که از شدیدترین محرمات. در روایت داره که درهم ربا اشد عند الله من 70 زنیه به ذات محرم. 1 درهم ربا، درهم خیلی ارزش نداره، به پول الان شاید درهم کمتر از 1000 تومان باشه. 1 درهم ربا اینجوریه در نزد خدا. در قرآن کریم خدای تبارک و تعالی نسبت به ربا میفرماید فأذنوا بحرب من الله و رسوله. اگر کسی ربا خور باشه، این در واقع اعلان جنگ با خدا و پیغمبر داشته. در هیچ حرامی خدا اینجوری نگفته، در هیچ حرامی. شما اگر قرآن را ملاحظه بفرمایید، خدا نسبت به خیلی از محرمات تهدید کرده، اما اینجور تعبیر نداشته که اعلان جنگ با خدا و پیغمبر باشه. چرا؟ چون که شما برید نگاه بکنید، کسانی که نزول خوار هستن، غیر از این که وضع اقتصادی منطقه و بازار را به هم میزنن، غیر از اون باعث بدبختی مردم میشن، خودشون هم خیلی بدبخت هستن، خودشون هم کمترین استفاده از این پول را میکنن، چون که مهم پیشش پوله، میخواد پولشو بیشتر بکنه، از این پول استفاده نمیکنه، آخرش هم میمیره، برای ورثه میذاره، خودش تو قبرش حساب میشه، عقاب میشه، ورثه کیفش را میکنن. شر الناس من باع آخرته به دنیا غیره. بدترین مردم این است که آخرت خودش را به دنیای غیر بفروشه. یک شخصی بود از پولدارترین پولدارهای ایران بود، قصه مال 40 سال قبله. این آقا پولش را از ربا به دست آورده بود، قرض میداد، بعد این قرضش را پس میگرفت و زیاده. این شخص چون که پول براش خیلی مهم بود، خیلی این مسئله براش اهمیت داشت، وقتی برق آمد حاضر نشد خونشو برق بکشه، چون که باید پول بده، چند ریال پول بده برای سیم و اینها، حاضر نشد. گفت حالا ما عادت کردیم به برقی، حالا بقیه‌شو ادامه میدیم. لوله کشی هم نکرد، گفت از چاه آب میکشیم، تازه اومده بود برق و آب. بعدش هم در منزل تنها زندگی میکرد، زن و بچه نداشت، چون که زن داشته باشه باید خرج بکنه. آخرش هم توسط یکی از بدهکارا کشته شد. یعنی یکی از بدهکارا پول نداشت، این خیلی فشار براش آورد، اینم عصبانی شد، چاقو کشید کشتش. بعد پولش هم که خواستن بین ورثه‌اش تقسیم بکنن، این بستگانی داشت، پسر عمو و پسر خاله ها و اینها، خیلی هاشون نپذیرفتن بگیرن. این پول مردمه، ما به حق این پول را بگیریم، باید صاحبش پیدا بشه، به صاحبش برگردونیم. علا کل حال
اگر انسان در معامله اقتصادی معامله غلط بکنه ممکنه یک استفاده موقتی داشته باشه اما خودش در واقع ضرر کرده. اگر معامله صحیح داشته باشه ممکن است که استفاده کمتر داشته باشه اما این استفاده میمونه. بهتر هست خیر لکم، نگفت در آخرت فقط، آیه خیر لکم، خیرم مطلقه، چه در آخرت چه در دنیا. این شأن نزول این آیه شریفه که اگر انسان واقعا مصلحت واقعی خودش را میخواد در چیزی که از خدا باقی میماند برای اون مصلحت هست، نه در چیزی که خودش خیال میکنه مصلحته. این تفسیر آیه. آیه تعویل داره، چون که قرآن همچنانی که ظاهر داره بطن هم داره، تا 70 بطن حسب بعضی از روایات. یک آیه یک ظاهری داره، 70 تا بطن داره این آیه. ما فقط ظاهر قرآن را میفهمیم، باطن قرآن را نمیفهمیم، لذا در فهم باطن قرآن باید به پیغمبر و اهل بیت مراجعه بکنیم. کسی حق نداره قرآن را به کیف خودش تفسیر و تعویل و توجیه بکنه. ظاهر قرآن حجته اما باطن قرآن را ما دیگه نمیفهمیم. انما یفهم القرآن من خاطب به، پیغمبر و ائمه باشند باطنهای قرآن را. تعویل این آیه حسب روایات اهل بیت علیهم السلام به حضرت حجت سلام الله علیه و عجل الله تعالی فرجه الشریف شده. بقیت الله خیر لکم، این تعویل آیه است. حضرت حجت سلام الله علیه ان کنتم مؤمنین، این چیزی که خدا باقی گذاشته. خدا خیلی پیغمبران داشته، خیلی ائمه داشته. خود پیغمبر و حضرت امیر و امام حسن و امام حسین و حضرت زهرا از حضرت حجت افضل هستند. ائمه دیگه بودن، پیغمبران بودن، اوصیا بودن. فقط خدا چیزی که باقی گذاشته از اونها برای ما حضرت حجت امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف است. خدا میفرماید حسب تعویل آیه بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین، به شرط ایمان. این چیزی که خدا برای شما گذاشته اینو شما باید ازش استفاده بکنید. اگر ما استفاده نکردیم ما ضرر میکنیم. خدا که ضرر نمیکنه، خدا که محتاج نیست. ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید، مضمون آیه شریف است. خدا که محتاج به ما نیست، پیغمبرم که محتاج به ما نیستن، ائمه که محتاج ما نیستن، ما محتاج به اونا هستیم. خدا برای ما از لطفش این بقیه را باقی گذاشته. این خیر هست برای ما به شرطی که ما از این خیر استفاده بکنیم. اگر انسان از خیر استفاده نکرد ممکنه برای انسان شر بشه. بارون مگر خیر نیست؟ چرا خیره؟ اگر 1 سال بارون نیاد خیلی مشکل میشه. الان 2-3 ساله که کم بارونی شده خیلی مشکلات زیاد شده. درخت ها از بین میره، چاها خشک میشه، رودخانه ها مشکل پیدا میکنه، انسان آب شرب پیدا نمیکنه. لذا یک جاهایی بوده مثلا صحرای آفریقا که بزرگترین صحرای دنیاست، میگن تا 2000-3000 سال قبل این صحرا جنگل بوده، لکن چون که باران از اونجا قطع شد یک صحرای خشک شده. هزارها کیلومتر عرضشه، 10,000 کیلومتر طولشه، چون که باران نیامده. رحمت خداست. اما اگر ما از این رحمت خوب استفاده نکنیم، سد درست نکنیم، همین رحمت منقلب به سیل میشه. سیل چیه؟ سیل همون بارونه. چیزی که مانع سیله جنگله، درخت مانع سیله. لذا جاهایی که درخت را قطع میکنن سیل میشه، چون که خود درخت اولا آب را میکشه، بعد مانع طبیعی هست از حرکت آب. خب اگر ما اومدیم بشر درخت را کندیم، خیلی جا همینجور شده. سیل هایی که در دنیا هست که از اسباب مهمش قطع درخت هست، قطع بیرویه درخت ها. یا در جاهای مناسب سد درست نکردیم که این آبها را استفاده صحیح ازش بشه، تابستون که آب نیست ازش استفاده بکنه. همین بارانی که رحمته سیل میشه، موجب شر میشه برای ما. سیل هم خیلی ضرر میزنه. بعضی وقتای سیلای میاد که اصلا شهرها رو از بین میبره. این اشکال از چی بود؟ از بارون؟ نه، بارون که خیره، بارون که رحمته. اشکال از بشر بود. ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. امام زمان برای ما خیره، خدا هم خیر قرار داده، اما اگر ما استفاده نادرست بکنیم شر به ما میرسه. اگر شر به ما رسید ما ضرر میکنیم. مگر خدا پیغمبر را رحمتا للعالمین نفرستاده بود؟ چرا؟
خدا پیغمبر را رحمتا للعالمین فرستاد، اما برای ابولهب شر بود. چرا؟ چون که ابولهب چون که شقی بود ایمان نیاورد به پیغمبر، کافر شد، کافرم از دنیا رفت، شر شد براش، در جهنمه. یک خیری که دستش بود از این خیر استفاده نکرد. یا کسانی که در جنگ‌های پیغمبر از مشرکین کشته شدن، همین پیغمبری که رحمتا للعالمین چون که استفاده از این پیغمبر نکردند، شقی بودن، از روی حسادت یا از هر جهت دیگری با پیغمبر مبارزه کردن، در قعر جهنم رفتن و دست حضرت امیر یا خود پیغمبر کشته شدن. البته پیغمبر در جنگ‌هاشون هیچ وقت کسی رو نمی‌کشتن و علتش این بود که چون که انسان یک شخصی را بکشه با قاتل دشمنی پیدا میشه. غرض این بود که پیغمبر اسلام را نشر بکنن، بنا نبود کسی رو بکشن تا خانواده اون دشمنی شخصی با پیغمبر پیدا نکنن. لذا حضرت امیر علیه السلام که به امر پیغمبر در جنگ شرکت میکردن، لذا اونا فرصت پیدا کردن این کینه‌ای که نسبت به حضرت امیر داشتن ابراز کردن. لذا پیغمبر صلی الله علیه و آله با اینکه در روایت هست که از حضرت امیر شجاعتر بودن، خودشون مستقیم در جنگ شرکت نمی‌کردن. فقط 10 نفر به دست پیغمبر در جنگ‌ها کشته شدن. اونم به خاطر این بود که گاهی پیغمبر در قسمت پشت جبهه به اصطلاح بودن، دشمن میرسید تا اون خیمه یا جایی که پیغمبر بود، مجبور بودن دیگه دفاع بکنن از خودشون. مثلا در جنگ احد چند نفر خود پیغمبر مجبور شدن دیگه، چون که مسلمان‌ها فرار کردن، خود پیغمبر مجبور شدن از خودشون دفاع بکنن. علی کل حال همین پیغمبری که رحمت للعالمینه، چون که این آقا نیامد استفاده بکنه، اومد پیغمبر را بکشه، پیغمبرم مجبور شدن از خودشون دفاع بکنن، این شخص را کشتن. این شخص در قعر جهنمه، یک کافری که به دست پیغمبر کشته شده یا به دست حضرت امیر. پیغمبر مگر برای این خیر نبودن؟ چرا؟ برای این شخص خیر بودن، فقط خودش این خیر را قبول نکرد، خودش این خیر را دور کرد از خودش، براش شر شد. خدا نسبت به قرآن میفرماید که وننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین ولا یزید الظالمین الا خسارا. همین قرآن باعث بیشتر خسارت ظالمین میشه. همین ظالم چون که حجت براش کامل شد، وقتی ظالم بود خب خدا میگفت چرا ظالم بودی، اما الان خدا بهش میگه چرا ظالم بودی، در حالی که حجتم جلو تو بود که قرآن بود. امام زمان خیری است که خدا برای ما نگه داشته، به شرطی که ان کنتم مؤمنین، به شرطی که مؤمن باشید، به شرطی که این خیر را بپذیرید، این خیر را قبول بکنید. اگر این خیر را نپذیرفتیم با کارمون یا با عملمون یا با اعتقادمون یا با هر چیزی که باعث بشه که این خیر را از خودمون دور بکنیم، این برای ما شر میشه. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. اگر مؤمن باشید. ما باید اولا امام زمان را بشناسیم، اکثرا امام زمان را نمیشناسه، لذا باور نداره امام زمان را. بله میگه ما باور داریم، میگه که ما شیعه هستیم، میگه که ما 12 امامی هستیم، ممکنه در میلاد حضرت حجت هم یه جشنی شرکت بکنه، اما در قلبش باور نداره. مثل کسی که میگه من خدا را قبول دارم اما در قلبش باور نداره، لذا حرف خدا رو گوش نمیکنه، یعنی باور نداره دیگه. گفتیم دیگه کسی که مصلحت خودش را باور کرد که این مصلحتشه، بر وفق اون عمل میکنه. کسی که مصلحت خودش را نمیدونه که این مصلحت خودشه، باور نداره که مصلحت خودشه، بر طبقش عمل نمیکنه. خیلی هستن با زبان میگه ما قبول داریم اما در واقع باور نداره، یا اگرم باور داره خودشو گول میزنه. عمر بن سعد لعنت الله تعالی علیه، خب پدرشی که از صحابه پیغمبر بود، از مهمین بود. حالا درسته که بعد از پیغمبر تغییر داد، با دشمنان حضرت امیر شد، اما به نتیجه یک شخصیت بود. سعد بن ابی وقاصی که از کسانی که فاتح ایران هست در جنگ قادسیه، فاتح ایران بود. خب این عمر بن سعد پسر همون بود. یک شخصی بود که دانش زیادی هم داشت، کم دانش نبود، دانش زیاد داشت، در مسجد کوفه احادیث نقل میکرد، درس میداد. اما خب وقتی قصه جنگ با امام حسین پیش آمد، این یک شعری گفت، شعرش هم معروفه. اولا گفت یقولون ان الله خالق جن، میگن. این یعنی ابراز کرد که در واقع باور نداشت.
بله امتحان پیش نیامده بود، این باور نکردنش ابراز نشده بود، نمازم میخوند، مسئله هم میگفت، اما وقت امتحان که رسید این چیزی که باور نداشت بروز پیدا کرد. بعدش هم میگه که اگرم راست باشه ما 2 سال قبل از مردن توبه میکنیم. اینجوری هم هست. بعضیا باور داره، میگه اما خب فرصت هست، میشه جبران کرد. معمولا هم کسانی که اینجوری فکر میکنن فرصت براشون پیش نمیاد، جبران هم نمیکنن. پس بنابراین ما باید امام زمان را بشناسیم و یقین پیدا بکنیم به این امام زمان. یقینم با حرف ایجاد نمیشه. انسان باید هی کار بکنه، هی عمل بکنه، هی بشنوه، هی بخوانه تا کم کم این یقین برای او حاصل بشه. یقین خیلی سهل و آسان تحصیل نمیشه. لذا مرتبه یقینی مرتبه بالایی هست. کسی که شهادتین را داشته باشه، نمازم بخونه، روزه هم بگیره، عمل صالح هم داشته باشه، با همین عقیده و همین کلام از دنیا بره، این اهل بهشته. اما اگر این به مرحله یقین رسیده باشه، این دیگه مرتبه بالای از بهشته. این یک. دو، این که هر وقت امتحان رسید این یقینش مانع از لغزشش میشه. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. پس یک، انسان امام زمان را بشناسه، سعی بکنه که یقین پیدا بکنه به امام زمان. یکی از راهاش اینه که انسان همیشه برای خودش فرصتهای مناسب ایجاد بکنه. فرصت مناسب ایجاد کردن برای خود یا استفاده از فرصتهایی که ایجاد شده، این باعث میشه که انسان یقینش بیشتر بشه یا یقین پیدا بکنه اگر یقین نداشته باشه. خدا هم خیلی فرصت قرار داده برای مردم. همین ماه مبارک رمضان یکی از فرصتهای الهیه. چند روز دیگه ماه مبارک رمضانه. یکی از فرصتهای الهی است که مفت و مجانی خدا به ما داده. انسان از این فرصت استفاده بکنه برای این که فقط روزه نیست. خب روزه ای که از وظایف در ماه رمضانه. این همه دعا هست، این همه عبادت هست، این همه کارهای مختلفی که نسبت ماه مبارک رمضان آمده. این علتش چیه؟ علتش اینه که انسان از این فرصت استفاده بکنه، یقینش زیاد بشه، کامل بشه. چرا انسان باید هر روز 5 بار نماز بخونه؟ حتی خود پیغمبرش، خود امامش باید روزی 5 بار نماز بخونه. به خاطر اینه که انسان همیشه در ارتباط با خدا باشه. انسان وقتی از این فرصتها دور باشه کم کم یقینش ممکنه سست بشه، عملش سست بشه. لذا خدا فرصت همیشه برای انسان قرار داده. از این فرصت ها استفاده بکنه، به نتیجه مطلوب میرسه. حالا ماه رمضان در پیش رو داریم، ما اقلن از این ماه مبارک استفاده بکنیم در این که شناخت ما، معرفت ما نسبت به امام زمان زیادتر باشه. این دعاهایی که میخونیم دقت بکنیم در این دعاها. شما دعای افتتاح را در مفاتیح دیدید، معمولا هم خیلی از مؤمنین میخونن. دعای افتتاح یک دعای بسیار مهمیه، از جمله خیلی تأکید روی امام زمان داره. در دعای افتتاح تأکید زیادی بر امام زمان علیه الصلاة والسلام داره. انسان هی که بخونه، هی که تکرار بکنه، فکر بکنه، دقت درش بکنه، این یقین براش حاصل میشه. گفتیم این چیز سهلی هم نیست. مرتبه یقین باید انسان زحمت بکشه تا به این مرتبه برسه. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. امیدواریم که خدای تبارک و تعالی ظهور حضرت حجت را نزدیک قرار بده و ما و شما را از انصار و اعوانش قرار بده و کارهای ما را مورد رضای اون حضرت قرار بدهد. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.